سلام به تمام شما دوستای عزیز، خدا کنه هر جای دنیا که هستین صحت سلامت باشین، خوش آرام باشین و بیننده یکی از دیگر برنامه ما باشین. و بازم تشکر میکنم از حمایت شما، از اینکه سابسکرایب کردیم چینل نادیا نایابه، واقعا سپاسگزار هستم. یک دنیا ممنونتان و بسیار زیاد تشکر از اینکه همراهی ما میکنین و با یکی از دیگر برنامه شما رو خوش آمدید میگم دوستای عزیز. و ما از شما پرسیده بودم که میخواین در یکی از برنامه ما کی مهمان ما باشن و ما رای بسیار زیاد را که گرفتم. امروز به خواست شما یکی از مهمانای بسیار خوب را با خود دارم که شما علاقمندش هستین، دوستش دارین، واقعا در این روزا پشت برنامه‌اش واقعا بسیار زیاد دق شدین و یکی از همکارای بسیار خوب ما هستن که همیشه میخواستن و تا به حال میخواین که لبای شما لبخند بیارن، حتی اگر از افغانستان دورم هستن، بازم با مو برنامه‌های مقبولش، با مو برنامه‌های جالب و دیدنیش میخواین که شما را سرگرم برنامه‌هایشون بسازه و لبخند به لبایتون بیاره. ما مطمئن هستم شاید کم حد زده باشین که در مورد کی ما صحبت میکنم. قاسم جان تابان یکی از همکارای بسیار خوب ما که در دنیا همراه ما یک جای است و شما بیننده برنامه‌ایش از چنل یوتیوب قاسم تابان هستید. برنامه مختلف را بر شما تهیه میکنه و شما بیننده برنامه‌ایش هستید دوستای عزیز. و ما مطمئن هستم که بسیار زیاد سوالای زیاد از قاسم جان داریم که تا به حال بر شما جواب نداده. و با قاسم جان هم در صفحه اینستاگرامش، در فیسبوک جایا بر سوالات بسیار زیاده میامد و میخواست که باید به سوالات شما پاسخ بده که خوشبختانه من امروز در این برنامه خود قاسم جان با خود دارم و میخواهی که به سوالات شما جواب بده و من سوالات شما از جان لست کردیم و امروز ازش پرسان بکنم. سلام قاسم جان، وقت بخیر، خوش آمدید به برنامه. وقت سلام خدمت شما نده جان، خدمت عزیزای کامل از همارا میبینم و تشکر میکنم از اینکه دعوت کردین و نام خدا تبریک باشه یوتیوب شما. به این فرصت کم نام خدا یک دقیقه طوفان کرد سبسکرایب هستی کو ویور هستی کو و این خاطر زنده و سلامت باشی، جور باشی از اینکه مرا دعوت کردی. تشکر قاسم جان و نادفته نماره که برنامه که ما و قاسم جان داشتیم قاسم جان به خبر آمد کمره و صحبت کنم، اگر ما قاسم جان خبر کردم و بازم در یک فضای باز آمدیم در جایی که زندگی میکنیم در اولیش هستیم و خواستیم که روز اول بسیار خوب بود برای شما یک برنامه جالب و دیدنی رو تهیه بسازیم و همچنان سوالات که شما دارین هم در ذهن شما حل شه و پاسخ سوالات رو دریافت کنین از خود قاسم جان. قاسم جان، برای ما بسیاری از دوستان ما که پیام روان میکرد پیش از اینکه خیلی چینل یوتیوب تا بسازیم میگفت که قاسم جان کجا است، منتظر برنامه‌اش هستیم و سوالات بسیار زیاد را که از خودتان پرسان میکرد. به خاطر ما برنامه‌ای که وقتی میدیدم در چینل یوتیوب سوالات زیاد بود و ما کل از را لست کردیم. امروز میخواییم از خودت دیگه یک امتیان رو بگیرم و بر تمام علاقه بندیم. خدا رو این برنامه دیگه برنامه را خود گرفتیم. زنده و سلامت باشین آده جان، بخیر. نمیدنا معلوم است که ما بسیار روزای سخت را سر گذاشتم، روزای بسیار دشوار بود، از اینکه در جای مهاجر شدیم، بینوان مهاجر هستیم. از اینجا نباید از دوستای ما دور باشیم و ما برای دوستای ما این مژده را قبلا هم داده بودم و حالا هم میگم که بخیر. ما اون آده جان تا حدی که توان داریم برنامه ها را از دیار و غربت هم خدمت شما تقدیم ندیم دین ندیم تقدیم ندیم پشت از این گفت تو شده بودم در برنامه یادی نرو دمیشه وقت خبران قاسم جان میگفت یه گفتش در زبانش بود دین ندیم تقدیم ندیم تقدیم میکنم دوستای عزیز و نادیه جانم در خدمت شماست. سوالایی که برش روان کرده از من میپرسه، خدا کنه که سوالای خوب باشه به زندگی شخصی من نره که باز مزیات مشتری دارم اگر باز با بفهم از دست نمیره. قاسم جان، سوالات که مردم از خود پرسیدن از روز که یعنی خواستی که به هنر که داری فیلن رو بیاری از او پرسیدن تا به ای که به تلویزیون طلوع آمدی و ای که چقدر نظرات مثبت و منفی دریافت میکردی و تا ای که بالبانی از این تمام سوالات هست که تمام علاقه مندت میخوای درباره قاسم تابان معلومات داشته باشد و امروز خوشبختانه چانس از این پیدا کردم که من این سوالات از قاسم جان پرسان کنم. زنده باش نوده جان، من بسار خیر است، گرچند قصه بسار زیاد است اما من کوتاه میکنم. زمانی که من در متعلم مکتب بودم صنف هفت دیگه یک ذره از شاگردای بودم که چلول زیاد میکردم به حساب و من خاطر باز مرا مدیر مکتب ما رئیس کمیته فرنگی معرفی کرد. در مکتب مثلا روزای محفل که میشه ترانه بخوان و سرود بخوان و طنز و تئاتر اجرا کن، باز محفل که از طرف مکتب میشد، روز مقدس مادر میشد، روز جشن استقلال استرداد میشد، امسال هم باز من تیم تئاتر که جور کردیم شامل 6 نفر بودیم با سر استیج برنامه اجرا میکردیم. باز بسیار تشویق شدیم در مراسم ها. بعدا باز اساتید ما استاد محمدی یک از استادای ما از جمع اساتید بود که زیاد تشویق کردن، از جایگاهشان سلام خدمتشان. اونا باز مرا گفت تو این نمیتونی که
واقعا از طریق همین هنر یک لبخند را به این مردم رنگیره هدیه بکنیم. واژه‌ای که همه گی تشنیش است. باز من این هنر را در وجود خود پیدا کردم، کوشش کردم که را بسترش بتون. بسیار مشکلات را صدرهای خود واقعا دیدم. گشنگی را ماتر کردیم، بی‌پیسگی را ماتر کردیم، غریبی را ماتر کردیم. همه مردم خود ما زیادتر. چون ما زمانی که سنف 12 بودم با آن که باید من در فکر کنکور باشم، در فکر آینده خود باشم، ما از بیشتر به فکر از این بودم چطور مردم خنده بود. سر امتحان می آمدم، پیش از چشمانی رفتم کار می کردم، او هم آموزگار رایگان در رادیو و تلویزیون تعلیمی و تربیتی. بعد از چشم اتومات می آمدم سر امتحان. یعنی هیچ کتاب را من نمی خواندم، باز نمی کردم، از بس که عشق بود، علاقه بود، یعنی همون پشت کار بود، در هنر غرق شده بودم کاملا، میخی همه چیز از دست داده بودم، فقط می گفتم مردم خنده بودم. ما دو سال، یک سال در تلویزیون تعلیمی تربیتی رایگان کار کردم، دو سال در یکی از رسانه‌های خصوصی دیگر رایگان کردم، کار کردم. اینقدر سختی ها را دیدم که ما در در پا از ناحیه 13 می رفتم به سینمای پامی، وقتی سرویزا پای می بود، قیمتی نبود، حالا خوب شده دو برابر شده در پا. با سینمای پامی تا تلویزیون طلوع را به روزها و ماها ما پیاده رفتیم تا اینکه وظیفه پیدا کنم و پیاده پس آمده و زوری روزا استاپ میشن دم خود راست میکردم باز میرفتیم. اما چیزی را به نام خستگی، چیزی را به نام ماندگی و چیزی را به نام تنبلی هیچ نمیشناختم. چیزی که امروز آمده در زندگی من و زیاد علاقه بود، زیاد شوق بود، بسیار روزای خوشی بود. امو ناداری ها، امو غریبی ها واقعا انسان هم میسازه. بسیار روزای سخت را سپری کردیم تا که امروز کمکی مردم ما را میشناسه و این محبت دوستا بوده. بله قاسم جان، یک گفت دیگه ما گفتن اما نه بدون مشکلات آدم نمیتونه به موفقیت برسه. یکی از گپایی است که ما همیشه تجربه کرده میده و یکی از چیزهای بسیار خوبه که ما در وجود قاسم جان بودمی است که مثل ایمال جان آصفی که یادش بخیر در جای کس خوب و صحتمند باشه. و خودت از گفتن از اینکه چی مشکلات دیدی از زندگی واقعی هیچ وقت نمیشرمی. چیز کس میگی بعضی هستن که از مشکلات که دیدن، از روزای سخت که سپری کردن، از ناداری و غریبی که دیدن نمیشرمن و نمیگم بر کسی، میگم شاید ما رو تماسب کنم. اما قاسم جان یکی از شخصیت هایی هست که از چیز کس واقعا نمیشرم. من واقعا این شخصیت قاسم جان بسیار زیاد دوست دارم. قاسم جان یکی از سوالات دوستایی است که میگن چی وقت در وجود خودت همین هنر احساس کردی و خواستی که به این هنر پا بگذاری؟ زمانی که من در یکی از مراسم های بسیار بزرگ بود، من صنف 12 بودم، روز جشن استقلال استعداد بود، من یک سوژه را نوشته کردم و خودم نوشته کردم و امور اجرا کردم. نقش یک خانه داشتم، یک خانه داشتم که سر یک فامیل بسیار ظلم میکنم. وقتی که اجرا کردم، وقتی که برنامه خلاص شد، یک خود ستایی نشد، یک طوفان شد در اجرای برنامه، از هر لحاظ، از پیام داشت، کمدی داشت و امو روزای سخت و دشواری که در امو شرایط بود، امو را به تصویر کشید. روز بعد هم دیدم که از هر طرف تشویق میشم، اونا من گفتم من میتونم فقط از طریق تمثیل خدمت کنم. هر انسان باید در وجود خود استعداد را پیدا کنه. پیدا کردیم، اما متاسفانه که در افغانستان هنر و اهل هنر قدر تشویق نمیشه. تمام چیزا تشویق نمیشه، تمام فناخ مخصوصا هنر. اما ایستا ایستا جایگاه خود را پیدا کردم و هر چی که مردم تشویق هم نمیکرد، من خود خود تشویق نمیکردم. همین که مردم هم خنده میکردم، همین که اطفال مرا میگید خنده میکردم، همین که پدرها و مادرهای بزرگ سن و میان سن و هر سن که بودن مرا میدیدن و بغل میکردن و تشویق میکردن و لبخند میزد. علمی برای من همه چیز بود و من میره در خود آغاز دیدم و کوشش کردم که من بعد این راه را ادامه بتونم تا ای که با صد مشکلات به تلویزیون طلوع را پیدا کردم. در ابتدا البته من در دوبله را پیدا کردم و در شش ماه باز من از نوای تحصیلی طنز پردازی و طنز نویسی خودم من دو سال در پاکستان رفتم، مسلکی خواندم، این را پیشکش کردم برای پرودکشن و از من 3-4 امتحان بسیار دشوار گرفتن و بعد از او در پروبیننده ترین برنامه یعنی شبکه خنده را پیدا کردیم و این شد مسلک و ادامه میتون به خیلطات دنده هستم. قاسم جان، میپرسن از خودت که آیا این هنر تئاتر خودت به شکل مسلکی آموختی یا به شکل آموتور بود؟
راستی هم مردم زیاد سوال میکنن، اما وقتی که به تصویر میبینن همه یا میفهمن کار کلگی شکر میفهمن که مسلکی کی هست، اونری کی هست و آمونتور کی هست. ما بسیار با آن که شرایط بسیار اقتصادی بسیار خراب داشتیم، اما بازم من مهاجر شدم به پاکستان. دو سال تنزپردازی را در یکی از مؤسسات خصوصی به نام راهیاب اونجا آموزش دیدیم، فهمیدیم که تنز چیست، هنر چیست، تنزپرداز چی را میگه، مسل چی را میگه، کسی فکویی میگه، یه چی را میگه، تمامش خواندیم و بعد آمدیم و روی ما اسناد هم اکسپت شدیم. به غیر از اون بسیار مارای بودن که ما خورای بودن که نمیماندن ما داخل. قاسم جان طبعا وقت ارشاد به هنر پامیزاره و به میشه که علاقه داره میخوای رای شایده ما بتن، بعضی هستن که تشویق فامیل میباشه همراهشون و بعضی هستن که نمیباشه و تشویق یکی از چیزایی هست که میدونه شخص برسونه به نور موفقیت و آرزوهاش. تو رو به چقدر فامیل دایی از هر میخواست که تشویق کنه؟ نام خدا بیدبارک اینجا زیاد است، خدا کنه صدای من خوب داشته باشیم. سلام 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 سلام، خوب است سر شما؟ خوب است، برای شما خدمت میکنیم. تشکر. ما نادیا جان فامیل در ابتدا چون معلومات نداشتم من رو میگفتم شاید این کار قدر خوب نباشم، گرچه میگفتم چی فایده که تو میری کار میکنی خنده میتی مردم هم یا از کنم مثلا یک آینگری که یک کس فیاد بگیر در حال قوام خیلی خوب کار است. در حقیقت کار که هست هیچ شرم نداره، جوهر مرد است، مرد کسی است که کار بکنه لقمه حلال به فامیل خود بیاره، اینی مهم است. بنابراین اما من بازم ادامه دادم به خاطر که مردم از من خوش بود، یعنی لبخند مردم، رضایت مردم من انرژی مثبت میداد و من این کار خودم بیشتر و خوبتر و با توانایی زیاد اجرا میکردم. بعد فامیل آیسته آیسته ناپرارت دادم تا ای که من رو در محفل بزرگ دیدم که من چگونه اجرا میکنم، چگونه تشویق میشم، مردم از من استقبال گرم میکنم، مردم از فامیل و از مادرجانم تشکری میکنم. بنابراین اونا هم دو برابر انرژی مثبت گرفتن و روزایی بودن که من میگفتم من آزمایشی برشان به طور امتحان نگفتم من نمیرم دیگر، اما اونا سر مفشار میاردن و میگفت شما با مردم هستید. وقتی که مردم تو را به این مقام رسان هیچ وقت از مردم دور نشد. مادرجان من میشه میگفت و میگفت که هیچ وقت به منابع شخصی و به منابع مالی فکر نکن. درست است منابع مالی جزی نیاز و ضرورت اصلی انسان است، اما در پالوی از این مردم تو را به منابع مالی میرسانه. وقتی که مردم تو را به این مقام رسانده هیچ وقت به خاطر یک چهار پایید زیاد مردم را رها نکو، دنبال کارهای شخصی نرو، چون که مردم تو را تشویق کرده با مردمت باش ولو هیچ آیده نداشته باش. قاسم جان به نظر خودت به هنر تئاتر چی بسیار زیاد مهم میباشه؟ وقتی یک شخص بخواه که به هنر تئاتر پا بگذاره باید کدام نکات زیادتر در نظر بگیره؟ اولین چیزی که باید داشته باشه انسان علاقه داشته باشه، یعنی عشق داشته باشه. آدمی گر ایستد بر بام عشق دستانش تا خدا هم میرسد. یعنی اگر تو عشق واقعی را داشته باشی تو بالای بالکن هم ایستا چایی دست به خدا میرسد. این نیست که بگیم خدا به آسمان هاست، خداوند از رکها از به قلب ماست، نزدیک از برای ما. بنابراین اول امی عشق علاقه را به خود ببینن و بعد تمام مشکلات که داینده برای کف میتن ایره بالای خود بقبولن. مثلا یک نفر صدا میگنه شمتلو مرا شمتلو کجا میری؟ یک نفر در بین موتر مرا میگه بیا همینجا بچه شک فکایی بگو. یعنی این برداشت اونا صحیح است، دوست دارن، همین دوست داشتن خود به این قسم تشویقا میخواه بیان میکنن. تشویقا مختلف است، یکی تو را در آغوش میگیره درک بالا داره، یکی تو را از دور شمتلو صدا میکنه، هر دوش دوست داره. که درک بیشتر کرده کمی تفاوت است. بنابراین یکی توانایی در خود ببینه، عشق ببینه، علاقه ببینه و بعد بخیر بره مسلکی بیاموزه. تئاتر چی؟ یعنی ما قبلا هم در برنامه تو ذکر کردیم تئاتر یعنی تیغ جراحی است. قسمت بدن ما درد میکنه، ما میرم پیش دکتر یا یک بایستاد میگیم امیر جراحی کنیم کمی برداشته شده. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه بدن ما ساخته شود، جور شود. بنابراین تئاتر هم می است که به خاطر نقطه ضعف بدن استفاده میشه که بدن جور بکنه. بله. و نقطه مثبت استفاده. و صورت عامیانه یعنی به خاطر اصلاح جامعه. به خاطر اصلاح جامعه، به خاطر اصلاح فرهنگ و همین
بی‌نظمی های فرهنگی و اجتماعی و سیاسی و همه چیزه تئاتر در بر میگیره، با یک نیش خنج کم خنده داشته باشد تا هم با یک پیام مثبت باشه، یعنی بیننده هم ببینه هم از اون یک چیز یاد بگیره. اما مردم ما بدبخته ای است که قاخ قاخ خنده میکنن اما نمیفهمن تئاتر در حقیقت قاخ قاخ گریه کردن و آه آه خندیدن است. ارسطو میگه که ما وقتی زمانی که تئاتر میبینیم باید قاخ قاخ گریه کنیم به حال خود، به حال این مشکلی که در تئاتر به تصویر کشیده میشه و آه آه خنده کنیم. اما مردم ما برعکس قاخ قاخ خنده میکنن، رقصش نیست که چی پیام داره و خاطر عملی کردنش تصمیم نمیگیره. قاسم جان، خودت در هنری که فیلن از این بر پا گذاشتی و بعد از اینکه برنامه‌ای به نشر رفت و مردم بسیار زیاد استقبال گرم کردن، مطمئن هستم طبعا نظرات مثبت و منفی میباشن. گپای مثبت که تا به حال شنیدی و زیاد دوست داری و میشه در ذهنت هست و باعث میشه که خودت با مو گپا پیشرفت کنی چی هست و نظر بسیار بدی که در مورد شنیدی تا به حال چی بوده که هیچوقت از یادت نمیاد؟ نظرها مختلف است نتیجه جان، تا بالی که من همه چیزی که مرا وادار کرده من ادامه بتم. من اون طفل کوچکی را میبینم که هنوز 3 ساله است، نو سر زبان آمده و مرا میبینم میگه تتکه خنده، یعنی خنده میکنه، مرا شبکه خنده میگه و میایه مرا پایان را بغل میکنه و پدرش میگه همین طفل میخواهم باید اقتکس بگیم و اون مادر و اون پدر محبوس از رفیده میبینم که از زور طرف ملخم میزنه و مرا میگه بچه در کار ادامه بتی تو آلیستی و من را در آغوش میگیرم و این محبت های متنای ما است و او از جای کمین بگذاره همیشه از دیار و غربه و از افغانستان، از همه جای تا در افغانستان بریم و حال که از نیستیم از افغانستان کمین بگذاره و ما میگه قاسم جان ادامه بتی، ما منتظر برنامه هایت هستیم. و امی که ما با اونا خون شریک شدیم، رک شریک شدیم، فامیل شدیم، اینمی مرا وادار میسازد من همیشه هم باید متنای ما باشم و این انرژی بسیار بالاترین انرژی مثبت است. بله قاسم جان، خودت وقت در برنامه شبکه خنده آمدی و تنزای بسیار زیاد را گفتین، از خاطرات جالب برنامه. سلام علیکم، خوب هستین؟ صد سلامت، بخیر هستین؟ تشکر، بخیر باشین. خواهش میکرم. وقت در برنامه شبکه خنده خودت آمدی و مردمم برنامه زیاد میدیدن، در موقعهای اول خود طلب کننده زیاد را تونستی که دریافت کنی. میشه بر ما از خاطرات برنامه شبکه خنده بگی؟ چون از برنامه شبکه خنده که مردم زیادتر دوست داشتن که پشت صحنه برنامه را زیادتر تماشا کنن، از همکارای بسیار خوبت که سیال جان و متین است و ابراهیم عابد، از اونا چی خاطرات داری؟ از خاطرات جالب بر ما خواهی بسن. واقعا تمامش خاطره خوب است، اما همی که ما مثلا در برنامه در پالی از اینکه طنز اجرا میکردیم، شوخی داشتیم، مزاق داشتیم و حساب یگان جای مرا خنده در این میگرفت که موضوعات فامیلی مرا در طنز آقا جان یاو و ایره به قسم طنز خانه مرا دوست داده بود خانه مرا دوست داده بود و صبحش از من پرسید گفت چه رقم خانه تانو دوست داد؟ من گفتم این خانه رو دوست داد. اوزه رو آوردیم، اوزه ما رو گفت ترکی میمان بود، من گفتم فلانی که میمان بود. اوزه گفت حتما آن روز زده دیگه، در هر برنامه نام اون کسی را یاد میکرد و او چندین بار پشت خانه آمد میگم رو بیده تو برنامه داری، مذاق در بین خود داری، من را خروسوهای دوالم کردیم، من بد کردم که اونشم در خانه تو میمان آمدم. حالا او در قد دوستان گفت یه هر شب در برنامه یاد میکنه که خانه تمون نفر زده و این بسیار جالب بود برای من که اون نفر به سه دفعه سر خانه آمد و هر چی نمیتون نکنم منظور یاد باز در یک شنگی اون منظور یاد میکنم و ما هم باز یاد میکنم همیتون موضوع سیار جان هم سیار جان موضوع مره آبه جان که بود نظر سنش بالا بود باز احترام برای زیاد داشتیم هر چقدر مزاق میکنم مگم قاسم جان مرده این زیاد وقت میخوردی خب دوستان همیتو فکر میکردم و شاید قاسم به خاطر از اینکه لب میخوره شاید به خاطر از شاید در برنامه باشه نه اون موضوع نبود خب یک جای برابر شدی بر دوستا بگویم موضوعی بود که آبه جان سنش کلان بود و تجربه زیاد داشت در کار اما سیار جان هم تجربه زیاد بود ما نو بودیم اما احترام و انسانیت که در مقابل یکی دیگه داشتیم ما طبعا هم خاصیت نیست اما احترامی که داشتم خود هم وجدان من هم من را شوخی بیشتر بکنم یا او مرا میزد ما را بزنم دیگه خواستیم یک فرق باشه. بله خب قاسم جان، برای ما از این بابت که وقت یک جای آدم وظیفه میگیره کار میکنه طبعا نموجه یگان که اصادت میباشه و میخواه رقابت هایی میباشه که بعضاش سالم است و بعضاش ناسالم است.
صفتی خودت مثبت من. کدی خودت کی رخواهد داشته بر ماما؟ ما خواهد گفتم تیمی. دکومنت ها کلا یه شناخت. شناخت. شناخت داده من رو چی میگم؟ من نمیگم که شناخت یا نشناخت شوخی کنم. اینا با خودت بگو. رقیب کی بود؟ کی زیاد دوز داشت که خودت پیشرفت کنی و کی زیاد تخریب میکرد در عقب؟ بر من زی بگو. خب همینطور که نادیه جان خودت میفهمی در سازمان رقابت های منفی مثبت هست، طبعا هست، با اون که یک نفر زود رشد میکنه و یک نفر صد فیصد روش رقابت داره همراه ما رقابت های بود اما ما همیشه برشان میگفتیم که هر کس جای خود داره یا این در خود جای پیدا کنیم این نیست که تو جای یک کسی دیگر رو بگیریم در خود جای پیدا کوشش کن با هم خود چارلی فکر کنم همین چارلی گفته که در دنیا جای کلان است باید هر کس کوشش کنه با خود جای پیدا کنه هیچ کس جای کسی را گرفته نمیدانه هیچ کس رنگی کسی را گرفته نمیتونه شما چرا قدر رقابت میکردین در دوران قدیمه با اون نفر خودتان شناختین کی هستین کم بشرمید هر چی که کردین آخر دیدی که من در کجا رسیدم شما در کجا رسیدین وطن در کجا رسید این همین چیز هاست که شما را خراب میکنم دیگه امیدوار هستم که خدا نصیحتم کنه انشالله. قاسم جان میپرسن ازت که خب ما خب اونا میگم که چند سال هستی اما خب است که ما شما نپرسیدی اما ما باز از تو میپرسیم چند سال هستی ما میگم دوستان ما 29 هستم بخیر شاید به چهره من سینما کلانتر مالو شاید یا خورتر مالو شاید اونا 29 سال هستم قاسم جان نامفتنم اگر میگم تسکیه پاسپورت نه اینالا ما میخوام که اولین برنامه خود بود که مردم ما به سن یک نفر قناعت میکنن چرا که از چهره مهم نمیشه که 29 سال هستی ما تن جوان مالو میشی؟ اما تو نگی؟ نه دلم جمع بودم نه بس برنامه خلاص میگی در چشی تپیر مالو میشی مرد تشکر کنم اگه مشکلات رک فیلان میبینیم اینو پیر نسل نمیتر جوان است زنده و سلامت باشین تشویق دوستا باشه ولی از وقتا که بینیم چه این آده جان روحن و فکرم نارام است بله طبعا پشتی همو خاک خاک وطن دق میشی قبلا که مردم میگفت من باور نمیکردم پشت غذای افغانی بکنم پشت غذای افغانی و یک مسئله رو بگویم بر کسایی که در افغانستان هست هر کس میگه چه رقم رفتی مرم بکن چه رقم رفتی رایش در من اشاره میدی درست است که وضعیت افغانستان خراب است در آمدن به این زمان ها نمیخوام خوب است یا بد میگه گفته نمیتونم اما باور کنیم اگر شما جایتان خوب است تکان نخورید تکان نخوریم که اینجا شما رو زود پیر میکنه ما در یک ماه نشونه اومدیم چهار تار میم سفید شده به خاطر اینکه تشویش روحی روانی داریم مگر اون کسایی که چندین سال مانده و دیگه در کشورهای اروپایی و کشورهای بیرون هستن دیگه ما گفته نمیتونم اما برای ما واقعا فعلا خیلی سخت است قاسم جان پرسان میکنن قاسم عروسی کرده یعنی فرزندان را یا نیمیشه به این سوال شما مروسی نکنیم دیگه دوست و دختران میتونم که با خبر باشم بس ما این برنامه را میدم با یک امسایی منشان میدم خب این آز امسایی تم چرا خواهد امسایی خود هستی خب برای خوش داری که البته کابل کنم امسایی داشتی نه دوستان ما یک سال میشه عروسی کردیم فیلان زندگی دامه دارم و انسان مجبور است عروسی کنه ماشک یک صدا بود صدا رو فکر میکنم بیل بچیم نیمو دست کرد دیگه ما یک سال میشه عروسی کردیم و فعلا نسای یک دخترک ناز هستم من دیدیم نام خود بسیار زد شیرینه و فکر میکنم دو ماه هست دو ماه فکر میکنم یعنی هست چند روز کمو کمو یعنی دروگوی نشم قاسم جان سیار جان مدین هم یکی از همکارای بسیار خوب ماست وقت خواست که به تصویر بیایه اول از بخش دوبلاژ شروع کرد و خودت هم گفتی که من در بخش دوبلاژ اول کار میکردم میشه از او بگویی که کدام صدا را خود دوبلا میکردی که زیادتر صلاق مندت میخوای به این موضوع بدانه دوستان در دوبلا واقعا شش ماه ماندیم زیادتر کمتر ما اون زمانی که دوبله میکردم سریال ها خوراکم در یاد مردم باشه یک سریال شرستی هم یالم تکرارا نشر میشه سریال چنار است که من در یه سریال نقش قدرت داشتم اون بچه بسیار شوخ است یکی قدرت است یکی دیگه است نمیتونم نامش یادم رفته من نقش قدرت داشتم واقعا بسیار نقش سخت بود اما کوشش میکنم که یاد بسازم و بعدا سریال های بعدی آمد سریال بهار آمد نقش آتش داشتم و همه تو سریال های دیگه که نقش زیاد داشتم میگه کدام شاید بکنم و سریال تغرال هم یک نقش داشتم
بهتر شو یادم رفت مقصد این نفر بود که چهره خود مور چپاپک داشت. قاسم جان نقشای پدر کلان داشت و تغییر صدام قاسم جان نقشای بسیار زیاد را بازی کرده و باز این دیگه در برنامه دیگه باشه که شما منتظرش باشین که من در بخش دوبلاش بودم یک روز و آرسی من جانم بودم خودتم هستی در بخش دوبلاش بودی یعنی کلگی پایستانی که دوبلان من دارم قاسم جان از پلانای بعدی بر ما بگو چون ما یکی از کسایی هستیم که فعلا رو میخواییم در کنار مردم افغانستان باشیم در کنار مردم خود باشیم برنامه مختلف را از رای دور و مگر است برشون تهیه کنیم اونا بیننده باشن برنامه آموزشی باشه برنامه مختلف باشه که شما بتونید از اون لذت ببرید و باز هم خنده به لبایتان بیارید خودت از پلانای بعدی بگو که به اینجا وقت آمدی میخوایی که کدام برنامه را داشته باشی و مردم افغانستان شامل کدام موضوعات میباشه؟ نباشی نادر جان، یکی من از خود تشکری میکنم خوب است که در خدمت مردم آمدی، در تصویر آمدی و نیاز دیار و غربت هم برای مردم کشت میکنی و ما تولید میکنی اگه تا کسایی هستن که فراموش کردن یا نمیخواهیم شون خب من واقعا طرفدار این نیستم باید با مردم باشی چون مردم شما را ساختن و دومی که برنامه ما بخیر شامل برنامه یعنی که تفریحی است بخیر برنامه های کمدی و طنز ساختیم برای نادر جان روشن و تیم کش میکنیم تیم خود کلانتر بسازیم و برنامه های خودت داریم نادر جان و نادر جان در برنامه های بعدی طرحهایش نوشته کردیم آماده است در خدمت شما هستیم از چینل نادر جانم و از چینل قاسم تابان شما بزنیم اجازه است اکتب لیب قاسم تابان نوشته بکنیم به یوتیوب چینل ما میایا و شما میتونید سابسکرایب بکنیم ویدیوهای ما را ببینیم ما نادر جان برنامه را مکس میسازیم بخیر در چینل من پخش میشه یک برنامه برنامه را چینل نادر جان و در پالی از برنامه شخصی هم داریم و یک موجود دیگه دارم که برنامه آموزشی بخیر شروع کردیم انشاءالله بخیر علاقمندایی که میخواییم یک ژورنالیسم خوب شوند و میخواییم فهم و بیان یاد بگیرن و میخواییم بدانن چگونه میتونه یک نطاق خوب باشه این برنامه را آمادگیش گرفتیم همه چیز نوشته شده بخیر از دریچه یوتیوب قاسم تابان میتونیم که از ابتدا تا انتها درس‌ها شروع میشه چگونه میتونیم که یک نطاق خوب باشیم یک سخنور خوب باشیم در کل یک فن بیان خوب داشته باشیم سخن شما را به بلندترین موفقیت ها میرساند و ابتدایش سخن است اول سخن یاد بگیریم بعد میتونیم که به تمام موفقیت یاد برسیم مثل نادر جان این باشه که سخن یاد داره زبانشون خدا پر خوب است که همه دوست داره قاسم جان پیامت برای مردم ما که در افغانستان هستند و مردم ما که در بیرون از افغانستان هستند و میخوان که برنامه مختلف خود تا بیننده باشن پیامت همیشه در اخیر داشته باشن پیام مایی است که اول شکر که زنده و سلامت هستیم ما دوستان داریم و هر کجای دنیا هستیم مخصوصا کسایی که در افغانستان هستند دوستان داریم شما پریشان نباشین هر تاریکی پشت خود یک روشنی داره اول بیبی اول روی من میاد تاریک من کو طرف میرم روشنی میاد نادیا این همه تو پشت هر سیاهی یک سفیدی هست پشت هر تلخی یک شیرینی هست یه ابر سیاهی که امروز آمده آسمان یا سپهر خوشبختی افغانستان یک کمک پریشان کرده ای بخیر او طرف میشه اتمن آرامی میه هر نظامی که باشه ما آرامی را خوش داریم ما طرفدار هیچ نظام نیستیم طرفدار نظامی هستیم که آرامی و صلح همیت باشه و مردم بتونه آرامی با آرامش کار بکنه روح و روان مردم آرام باشه و ما دوباره بریم در افغانستان کار باشه سهولت باشه و برنامه های ما بخیر خدمت شما تقدیم میشه از ما و از نادیا جان چنل یوتیوب نادیا هم سابسکرایب بکنید قاسم تابان هم سابسکرایب بکنید نادیا نایابم ان شاء الله منتظر برنامه های بعدی ما باشین یک برنامه معرفی بود خیلی برنامه های بعدی ما ادامه داره و نبوستان هم اونه قسم که قاسم جان گفت انشالله که روز خوب هم پیدر انسان داشته باشم بگذره روزای بد هم بگذره اگر روزای خوب ما گذشت آن نوبت روزای بد هست یا انشالله که سپری میشه و روزای خوب را شما در اینده در راه داریم همه ما که میخواییم دوباره پس به افغانستان بیم کارهای خود را دوباره از افغانستان آغاز کنیم چون واقعا پشت وطن دک شدیم واقعا پشت همه چیزش دک شدیم پس بیننده برنامه های مختلف ما و قاسم جان باشین بازم تشکر میکنم از تمام شما ناظرین به خاطر از اینکه چنل یوتیوب نادیا نایاب را سابسکرایب کردین و میخواییم که بیننده برنامه مختلفش باشین منتظر نظریات انتقادات و پیشنهادات شما هستم میخوام که در برنامه از استفاده کنم و اگر میخواییم که علاقه منده کنم شخصیت دیگر هستم که شما میخواییم که فعلا در برنامه مهمان ما باشه اگر در کشورهای دیگر هم زندگی میکنن میتونم کمرشان تماس داشته باشم و دربارشان معلومات حاصل کنم میتونین که در کامنت بر من نوشته کنین من
در برنامه آینده اونا رو مهمان می‌داشته باشیم، ما باش صحبت میکنیم و سوالاتی که شما نازنین دارین بر ما روان کنیم ازش میپرسیم. تشکر یک جهان از اینکه بیننده برنامه ما و قاسم جان امروز بودیم. تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما قرار میگیرم با یک شخصیتای دوست داشتنی دیگه و با موضوعات دیگه، شما به خدا یکتا میسپارم و از قاسم جان هم تشکر میکنم که برای ما آمدند اینجا و برای ما برنامه جور کردن و خواستم که پیامهای شما دوستا رو جواب بدن. تشکر. سابسکرایب بکنین یوتیوب نادیا نایاب و زنده باد افغانستان. خدا نگهدار.